اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. معاشره‌ای که مرده هسته، معاشره‌ای که زنده لاش هسته. در تعبیر امام علی علیه السلام این معاشره مگه میت الاحیا. او معاشره‌ای که منکرات را که بایدش انکار کنه، از قلب خو، از زبان خو، از عمل خو، او معاشره اگری تر نبود، یعنی از قلب خو منکرات را، کارهای بد را انکار نکد، از زبان خو انکار نکد، از عمل خو انکار نکد. تعبیر امام علی علیه السلام ایه که فهو میت بین الاحیا. او معاشره‌ای هست که بین یک زنده مردم است و لیکن مرده است. یا معنی دی که زنده لاش است. شما تو که نزانی من معاشره‌ای که هیچ حساسیت و یک سنسیتیویتی یا یک حرکتی نشون نده که در معاشرهش در گناه صورت میگیره، او معاشره دیگه است. در تعبیر امام علی علیه السلام زنده لاش است. مردم دروغ میگه، نسبت به دروغ حساسیت نشون نمیده، نسبت به حیایی حساسیت نشون نمیده. بالکل در قول فارسی زبان ها بی تفاوت است، لاپرواه است، بی‌طرف است. گناه عادی میشه. در این صورت گناه وقتی که عادی شد، از بعد آهسته آهسته گناه که است خیال نمیشه. وقتی که معاشره در این صورت حال قرار گرفت که منکرات را مردم انکار نکد و کارهای بد را انکار نکد، یعنی از قلب خود بیزاری نکد، بیزار نشد یا بیزاری اعلان نکد. مولا چی میگه؟ سلط بعضهم علی بعض و نزعت منهم البرکات. در این معاشره برایشون برای بعضیا دیگه مسلط میشه، یعنی امکان داره گناهکارها بر مؤمنین مسلط شونه. مؤمنین نماز میخوانه، در مسجد شرکت مونه، لیکن نسبت به کارهای بد و کارهای زشت و غیر اخلاقی کارها یگو حساسیت، یگو حرکت، یگو تحریک نشو نمیده. اینجی هسته که بدکارها برای خوبکارها، یعنی افرادهای خوب مسلط میشه. و مؤمنی پاکستان مؤمن گرنی که از سالها سال گورنمنت پاکستان، چی نواز شریف بیگر، چی آصف زرداری بیگر، چی دیگه پارتیا بیگر، چی خودی ریاست بیگر، ملک پاکستان را درو خورده. چرا؟ چون که مردم او حساسیت را نسبت به کارهای بد، نسبت به کارهای زشت نشون نمیده، بلکه مبتلا هستن. خودچی شیر 2 نمبر هسته، دوایا 2 نمبر هسته، بی‌حیایا که است زیاد هسته و حقوق مردم خورده موشه، رشوت که است سر عام گرفته موشه. یعنی در هر جای حقوق مردم پایمال است، در هر جای یک نه یک گناه که است صورت میگیره و معاشره همشنیه. چرا؟ چون که معاشره هم دوز جور شده، افرادهایش هم دوز جور شده. در این حالت مولا چی میگه؟ و نزعت منهم البرکات. برکات از این معاشره موره، لذا برکت از جامعه که است از بین موره. و در یک کلمه دیگه که است میفرماید ما لهم من ناصر فی الارض ولا فی السماء. در ایتر معاشره نه در زمین که است اینا را کدام ناصر میلاو میشه، یعنی مددگار میلاو میشه، و نه در سما و نه در آسمان. یعنی خداوند متعال حتی برکات معنوی هم در این معاشره نازل نمونه. مادی هم کس کدازی افرادها کمک نمونه. چرا؟ چون که اینها خلاف منکرات، خلاف بدبختی ها، خلاف گناه ها حساسیت نشو نمیده. خداوند متعال مر توفیق میده که نسبت به گناه های اجتماعی، نسبت به بی‌حیایی اجتماعی، نسبت به کارهای بد اجتماعی ما متحرک شونیم، ما خلافش آواز بلند کنیم، مو خلافشی یگو اقدام بال کنیم، مو خلافشی یگو پروگرام که است جور کنیم و الا معاشره منیش برکات ختم میشه و سلط بعضهم علی بعض و بسیاری از افرادهای بد ممکنه اونجا حاکم جور شونه و مسلط شونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.